سلام برای من، خوش اومدید به یک ویدیو جدید. امروز قرار است ما بریم بیرون و یک روز خیلی طولانی رو داشته باشم و با خیلی خسته هنوز روز میشون ولی خستم، ولی بازم بریم آماده بشیم برای ادامه ویدیو که قرار خیلی کار کنیم. پس بازم بریم. متاسفانه از بعد شانس من که همیشه قرمز میشه وقتی که ما میخوایم بریم یک جای قرمز میشه، ولی خب گذشت. اینجا یک جای رفته بودیم که 4 ساعت داشت بودیم و خلاصی هم نداشت بیهی جان من کشید که انتلیگن خلاص شدم دیگه بریم که کار دیگه رو انجام بدیم و ما تصمیم گرفتم بعد از این با مگذار پارک قدم بزنیم که گند شانس گرده ما باز کار میخواستم کنم خیس شدم. کفشم میخی کسیب شد، کفشم میگلب شلوغ دیگه باز دوباره چراغی دیگه باز کلمه خراب شد. گفتم ولش که باید بریم میذاره و خود براستی میذاره مقبول کنیم خدا دمه یه ساعت خواه میخی از دنیا برایش تبیم که بریم میذاره باید خراب بگیرم میخی جنده و موزون شده دیگه اینو دیگه سک چقدر مقبول الله دیگه بخدا. اینجا دوستم گفت اگر ناخونه خود رو نشان نکن که نمیشه دیگه. گفت بان که اگر ناخونه خود برای شما بشون مردم که ببینید. برای بچه ها انتلیگن پستم اومد برای یوتیوب یکم رینگ لایت خریدم. What? Bro, what are you talking about, man? کت میکروفون فکر کنم مستم میشه. Let's open this big pocket. ما محبت نمی کنیم به کارتون پارک بابا اشتو. اوکی oh my god چون اکسات رو دارم رقمی باز میکنم از این جانه رو که اینجا خودش شاید چیز داره تیپیس کراها خدا کنم اون چیزی که میخوایم باشم من جیگرم خوب میشه دمه لیدن این کارتون کتر سیکو این گفت چه سیکو Please, what are you doing? من خورتر بود چیزی که فکر میکردم ببینیم چه رقم میشه. خوبش هست نیست. Good start برای تلفن که ما کم بگیریش مثل که الان ایتوری جو نکردیم. ما بکستیج ندیدیم، بکستیج اوضاش خیلی بد است. بایم اوکی لازم بچه یک سوال کامنت برید لطفا و بگید آیا فقط من این کار دوست دارم؟ گوش کنه یا شما هم دوست دارید؟ ما همیشه هم کار میکنم، همیشه یک چیزی میخرم این کار باید کنم. Okay, let's see. سکریو کنیم اینجا and then خب من چرا میده من چی الان ما رو چرا بسلش کنم اوکی نه فهمتر الا اینده خوی که بر تلفن است. مگه بلد نیست ما این حالا اینطوری اوکی let's go. امتحان میتونم کم کنم نورشا؟ yes
اوکی اوکی تو فکر کنم میشه رنگش هم از تغییر کرد نی؟ اوکی let's prove خب بچه ها این رقم مال میشه نورش خوبش هست نی؟ نوکرم گرفته خوبم تو خوب تایت خوشم اومد فقط نورش کم است من از اسپیگل خود استفاده کردم اگر خاموشش کنم ایتو میشه I don't know یکم نورش کمه نظرم اگر یکم بیشتر تر بود خوب میشه مثل این رقمی ولی بازم بیامید الحمدلله اوکی بریم ای گفتیم چیسته براتون گفتم خدا کنه یادتون نرفته باشه دیگه اوکی oh my god خوب شد این قمیصه چون ما آیفون هست از من جایگاه نیست از این باشه بهتره و من ایره ندارم اگه ایره می داشت جانم نبرامد آه دیوه که کیوت باکس دینار such a cute let's see oh right okay hands-free چرا باید hands-free داشته باشه اوکی لدرا دارم از این توپکای مچون چیش okay there we have something and what's that oh okay این برای که در گوشی بزنیم okay what här då oh så skillnad vad ska man göra här då då kan jag tror jag måste میشه تو بگو نمی‌فهمی چرا می when I see her in the back of my mind قربون تکان میخوره ایجاد من لرزه میشه بگی ولی چقدر ما A few moments later what the 2000 years later درستش کردم یک ساعت چشتم نگاه کشم میخواستم بسر کنم نمیشد سلام بچه ها صدا میاد موافقت با یک اسمار از این به بعد خیلی باهاتون اینجوری حرف میزنم چطوره؟ نه شوخی میکنم ولی از یه جا معلوم میشه که این کار میده از جایی که غذا باشه پس من خیلی گشنمه و الان چی نیازه تو این وسط؟ یه غذایی ترم خدا شکرت مرسی که تا الان با من بودید یادتون نره سابسکرایب لایک کامنت حتما بدید ممنون میشم اگه حمایت کنید چون انرژی فوق‌العاده ازتون میتونم بگیرم و انرژی رو میتونم روی یوتیوب بذارم و ادامه بدم پس یادتون نره اگه میخواید منو بیشتر ببینید منو سابسکرایب کنید تا همیشه با هم باشیم پس با ویدیو دیگه بای